فراموش کنید که در مورد سامورایی های فیلم های فانتزی چه میدانید. تاریخ واقعی جاپن فیودالی با جنگ جویان قهرمان بازره های براق آغاز نمیشود بلکه با یک مبارز و وحشیان و برای به دست آوردن زمین شرافت و کنترل ملتی شروع میشود که در آستان و ازهم پاشیدن به هزار تکه بود. قرنها جاپن توست یک اشرافیت فرهیخته در کیوتو اداره میشد که به شعر و مراسم می پرداختند در حالی که آنچه در استانها میگذشت را نادیده میگرفتند. اما در سایه مزارع برنج و کوههای ناهموار چیزی در حال تغییر بود. طبقه جدیدی از مردان در حال تولد بود. سامورایی ها کسانی که خدمت میکنند برای درک این سود باید به قرن 12 پس از میلاد برویم. قدرت دربار امپراتوری یک ظاهر بود. کنترل واقعی قلمرو در حال انتقال به دست خاندانهای نظامی بزرگی بود که زمین و مردان مسلح داشتند. درمیان همه و آنها دو نام بیش از بقیه برجسته است که آغاز رقابتی را رقم زد که سرنوشت جاپن را برای 700 سال بعد تعریف کرد. تایرا و میناموتو لایق کنید مشترک شوید و به اشتراک بگذارید. بیایید شروع کنیم. تایرا متکبر و فرهیخته بودند. به دربار کیوتو نفوذ کرده بودند و امپراتور را مانند یک عروسک خیمه شب بازی اداره میکردند. در مقابل میناموتو ها جنگجویانی بودند که در نبردهای مرزهای شمالی سخت شده بودند. تنشبین این دو در جنگهای معروف گنپی فوران کرد. یک درگیری داخلی که مجمع الجزایر را بین سالهای 1180 تا 1185 ویران کرد. این یک جنگ سربازان معمولی نبود. این یک جنگ کمانداران سوار بر اسب بود. جایی که کمان سلاح اصلی سامورایی بود. مدتها قبل از اینکه کاتانا به نمادی که امروز میشناسیم تبدیل شد. نقطه عطف در نبرد دریایی دان نو اورا فرا رسید. صدها کشتی را تصور کنید که در تنگه های شیمونوسکی زیر باران تیر با هم برخورد میکنند. در یک طرف ناوگان تایرا امپراتور جوان آنتوکو که تنها 6 سال داشت را به عنوان طلسم مشروعیت خود حمل میکرد. در طرف دیگر میناموتوها به رهبری نابغه نظامی میناموتو نو یوشیتسونو بیوقف و پیشروی میکردند. هنگامی که شکست تایرا قریب الوقوع بود یکی از غمانگیزترین لحظات تاریخ جاپن رخ داد. مادر بزرگ امپراتور کودک مرگ را به اسارت ترجیح داد و با کودک در آغوش به دریا پرید و برای همیشه به همراه شمشیر مقدس گنجینا امپراتوری در اعماق فرو رفت. با نابودی تایرا رهبر خاندان پیروز میناموتو نو یوریتومو تصمیمی گرفت که جاپن را برای همیشه تغییر داد. او امپراتور نشد زیرا شخصیت امپراتور مقدس و الهی بود. در عوض او به خود عنوان سیتای شگون یا به سادگی شگون به معنی جنرال بزرگی که بربرها را مطیع میکند را اعطا کرد. او مرکز قدرت خود را در یک دهکده کوچک ماهیگیری به نام کاماکورا دور از دسیسه های رو به زوال کیوتو تأسیس کرد. بدین ترتیب اولین شوگون سالاری متولد شد. یک دولت نظامی که در آن شوگون فرمان میداد و امپراتور به سادگی در سکوت سلطنت میکرد. این دوره کاماکورا کورا واقعی روح سامورایی بود. سیستم و سالاری تثبیت شد. شوگون به پیروانش زمین میداد و آنها به او وفاداری مطلق و خدمت نظامی سوگند میخوردند. خیانت با زندگی پرداخت میشد و شرافت به بارزشترین واحد پولی تبدیل شد. جنگجو دیگر فقط یک اوباش مزدور نبود بلکه یک اشراف زاده و جنگی با یک آین نامه رفتاری بود که شروع به شکلگیری میکرد و فداکاری شخصی و مهارت در نبرد را در اولویت قرار میداد. با این حال سامورایی تنها قدرت در سایه ها نبود. در سوماهای کوهستان راهبان جنگجو معروف به سوهی نیز ارتشهای هراسناکی تشکیل میدادند که اغلب برای فشار آوردن به دولت با خواسته های خود به شهرها می آمدند. جاپن فیودالی اولی یک اکوسیستم پیچیده بود که در آن ایمان بودایی و شمشیر دست در دست هم حرکت میکردند. جنگجویان در بودیسم دن که سادگی و تمرکز آن بر انضباط ذهنی کاملا با زندگی مردی کا میتوانست در هر لحظه بمیرد مطابقت داشت آرامش می جستند. اما در حالی که شوگون سالاری کاماکورا تلاش میکرد که شور را تثبیت کند یک تهدید خارجی بزرگتر از هر درگیری داخلی از افق قاره و آسیا نمایان شد. نیروی که چین ایران و بخشی از اروپا را فتح کرده بود چشم خود را به جزایر جاپن دوخت. مغولها به رهبری قوبلای خان در حال آماده سازی یک ناوگان تهاجمی بی سابقه بودند. سامورایی ها که به دویلهای انفرادی و آداب و رسوم رزمی عادت داشتند در آستانه رویاروی با یک ماشین جنگی عظیم بودند که به قوانین شرافت آنها احترام نمیگذاشت. درگیری فرهنگی و نظامی ویرانگر خواهد بود. و چگونه یک جنگجوی جاپنی که قبل از هر دویل نسب خود را اعلام میکرد میتوانست از ارتشی جان سالم
بهي در ببردكه بهي طور قسترده تير هاي سمي شليق ميكرد وأز بمبهاي باروت استفاده من مود بقاي جابن بهي يك نخ وابسته بود وآنچه در أدامه رخداد بهي يكي أز قدرت مند ترين اسطورة هاي تاريخ جهاني تبديل شد رویدادی کا جاپنی ہارا متقاعد کرد کے سرزمین شان توسط خود خدایان محافظت میشود سال 1274 آغاز آزمون آتش برائے طبقو سامورائی بود قوبلائی خان نوح چنگیز خان و فرمان روائے وسیع ترین امپراتوری روی کر زمین خواستار وابستگی جاپن شد جنگ جویان کاماکورا در یک اقدام مطلق سرپیچی سفرائی مغول را گردن زدند و خشم خان بزرگ را برانگیختند ناوگانی متشکل از ہزاران کشتی مملو اس جنگ جویان مغول کرہایو چینی بہ سمت سواحل کی وشو بہرہ ہفتاد سامورائی ہا با سب کی ناشناختو از جنگ روبرو شدند در حالی کا آنہا بھی دنبال دوئل انفرادی بودند و قبل از حملہ نسب خود را فریاد میزدند مغول ہا در فالانجھائی منضبط عمل میں کردند از نارنجک ہائے باروت استفادہ میں کردند و تیرہائے سمیرہ در ابرہائے انبوہ شلیک میں کردند جاپنی ہا بھی داخل عقب راندہ شدند اما در شب نبرد یک طوفان ناگہانی ناوگان مغول را در ہم شکست و آنہا را مجبور بھی عقبنشینی کرد ہفت سال بعد در سال 1281 قوبلائی با نیروی حتی بزرگ تر بازگشت 140,000 مرد این بزرگ ترین فرود دریائی تاریخ تا جنگ جہانی دوم بود برائی ہفتہ ہوا سامورائی ہا با وحشیگری انتحاری در سواحل ہاکا تھا پناہ گرفتہ در پشت دیواری سنگی کہ دیوانوار ساختہ بودند جنگی دند ہنگامی کا ہم ہو چیز اس دست رفتہ بہ نظر مرسید طبیعت دوبارہ مداخل ہو کرد یک تیفون عظیم ساحل را در نوردید و تقریباً کل ناوگان مہاجم را غرق کرد برائے جاپنی ہا این یک تصادف نبود ان کا مکازہ بادل ہی بود کا توسط خدایان برائے محافظت اس سرزمین مقدس فرستادہ شدہ بود جاپن نجات یافتہ بود اما ان پیروزی بزر نابودی شوگون سالاری کاماکورا خواہد بود در نظام فیودالی یک ارباب بھی جنگ جویان خود با زمین ہائی کہ اس دشمن تصرف شدہ بود پاداش میں داد اما در یک جنگ دفاعی علیہ مغول ہا زمین جدیدی برائے تقسیم وجود نداشت شوگون سالاری نتوانست بھی سامورائی ہائی کے در سواحل خون ریزی کردہ بودند پول بدہد و نارزائتی شروع بھی پوساندن پایا ہائی قدرت کرد جنگ جویان فقیر و بدہکار ایمان خدرہ بھی دولت نظامی اس دست دادند این آسیب پذیری توسط امپراتور گودائگو مورد سو استفادہ قرار گرفت کہ در سال 1330 تلاش کرد تا قدرت مستقیم امپراتوری را در آنچا بھی عنوان ترمیم کنمو شناختہ شد احیا کند خیانت موتور این تغییر بود آشی کاگا تاکایو جی جنرالی کے توسط شوگون سالاری برائے سرکوب شورش امپراتوری فرستادہ شدہ بود در آخرین لحظہ طرف خود را تغییر داد و اربابان سابق خود را در کاماکورا نابود کرد با این حال اتحاد با امپراتور کوتاہ مدت بود تاکایو جی قدرت را برائے خود میں خواست و پس از یک سری نبردہائی خونین گودائگو را از کیوتو بیرون راند و خود را شوگون اعلام کرد و شوگون سالاری آشیکاگا را آغاز نمود این دورہ جدید معروف بھی دورہ مروماچی اثر تناقضات بود از یک طرف فرہنگ جاپن مانند ہرگز شکوفہ شد تیاتر نو مراسم چائے و باغھائی زنبہ شکل کلاسک خود رسیدند اس طرف دیگر اقتدار شوگون ضعیف بود برخلاف اولین شوگون سالاری کا کشور رابا مشت آہنین کنترل میکرد آشیکاگا بہ وفاداری شوگوہا فرمانداران استانی کا کم کم بہ جنگ سالاران مستقل معروف بھی دائمی و تبدیل شدند وابستہ بودند انحطاط اقتدار مرکزی در سال 1467 با جنگ اونین بھی نقطو بی بازگشت رسید آنچو بھی عنوان یک اختلاف جانشینی در خانوادہ آشیکاگا آغاز شد بہ یک جنگ داخلی تمام ایار تبدیل شد کدہ سال بہ طول انجامید و پائی تخت کیوتو را بہ خاکستر تبدیل کرد ارتشائی دائمی کوچہ بہ کوچہ میں جنگیدند و کاخا و معابد ہزار سالہ را ویران میں کردند ہنگامی کا جنگ بہ پایان رسید ہیچ برندہ مشخصی وجود نداشت اما قدرت شوگون بھی طور کامل ناپدید شدہ بود جاپن سپس وارد دورہ سنگو کو جیدائے اثر ایال تھائے جنگ جو شد این یک قرن ہرج و مرج مطلق بود کہ در آن قانون قوی ترین تنہا قانون بود مفہوم گکوکو جو بہی مانے فرودستان فرادستان را سرنگون میکنند بہ یک ہنجار تبدیل شد خادمان بہی اربابان خود خیانت میں کردند پسران پدران خود را میکشتند و خاندان ہائی کوچک یک دیگر را در یک مبارزہ ہو بی پایان برائے قلمرو میں بلائیدند در این سناریوی جنگ دائمی چہرہ سامورائی تغییر کرد آنہا دیگر فقط کمانداران نخبہ نبودند پیاد ہنظام متشکل از دہقانان مسلح بہی نیزہ آشی گارو بے ہستہ ارتشہ تبدیل شدند این ہمچنین اثر تلائی نینجاہا یا شینوبیہا بود در دنیای کے خیانت متوانست در ہر گوشہائی رخ دہد
این مزدوران متخصص در جاسوسی خرابکاری و ترور به ابزارهای ضروری برای دایمیوهای تبدیل شدند که نمیتوانستند فقط در میدان نبرد پیروز شوند. جاپن به صدها قلم رو کوچک تقسیم شده بود که هر کدام قلعه و ارتش خود را داشتند. به نظر میرسید که کشور هرگز دوباره متحد نخواهد شد تا اینکه در اواسط قرن 16 هم یک کشتی پرتغالی در جزیره تانگاشیما به گل نشست. خارجی ها چیزی با خود آوردند که ماهیت جنگ را برای همیشه تغییر داد. آرکبوس در حالی که سامورایی های سنتی این سلاح های گرم را به دلیل ننگاور بودن تحقیر می کردند. یک جنگ سالار جوان و جهت لب به نام اودا نوبوناگا کلید تسلط بر جاپن را در آنها دید. عصر وحدت در شرف آغاز شدن زیر باران سرب و آتش بود. دوره سنگوکو جیدای یا عصر ایالتهای جنگجو خونینترین آشفتهترین و جذابترین فصل تاریخ جاپن بود. کشوری را تصور کنید که در آن قانون مرکزی وجود ندارد، جایی که شوگون فقط یک عنوان تو خالی است و هر کوهی مرز یک جنگ سالار جدید است. از اواسط قرن 15 تا اواخر قرن 16 جاپن به یک میدان نبرد دائمی با ابعاد عظیم تبدیل شد. در این محیط خشونت کامل بقا بهزیر کی فناوری و برحمی بیحد و حصر بستگی داشت. واحد اساسی قدرت در این دوران دایمیو نام بزرگ بود. این اربابان فیودال زمین های خود را به ایالت های نظامی خودکفا تبدیل کردند. آنها قلعه های باشکوهی ساختند. ابتدا چوبی در بالای تپهها و سپس سنگی عظیم با خندقه های عمیق که نه تنها برای دفاع بلکه برای نمایش قدرت مطلق بر قلمرو تراحی شده بودند. در روستاها زندگی یک چرخه و کشت و زرع و جنگ بود. دهقانان دیگر تماشاگران ساده نبودند. آنها به عنوان آشیگارو سربازان پیاده مسلح به نیزه های بلند بامبو یا آهن به موتور ارتشها تبدیل شدند. در این هرج و مرج بود که افسانه نینجاها یا شینوبیها پدیدار شد. برخلاف سامورایی که محدود به انتظارات سختگیرانه و شرافت و نبرد رو در رو بود، نینجا استاد غیر متعارف بود. این متخصصان فریب که از مناطق کوهستانی مانند ایگا و کوگا فعالیت میکردند. توسط دایمیوها برای انجام کارهای استخدام میشدند که یک سامورایی آنها را شایسته نمیدانست. جاسوسی، آتش افروزی و ترورهای خاموش. نینجا به دنبال یک مرگ باشکوه در میدان نبرد نبود او به دنبال تکمیل مأموریت و نابدید شدن در سایه ها بود. جنگ در جاپن به یک بازی شطرنج مرگبار تبدیل شد که در آن اطلاعات از هزار شمشیر با ارزشتر بود. در اواسط قرن 16 یک رویداد تصادفی سرنوشت فناوری درگیری را تغییر داد. بازرگانان پرتغالی با خود آرکبوس اولین سلاحهای گرمی که جاپنی ها می دیدند را به سواحل جنوب جاپن آوردند. در حالی که بسیاری از سامورایی های محافظه کار این سلاحها را به دلیل بزدلانه بودن تحقیر می کردند، زیرا به یک دهقان آموزش ندیده اجازه می دادند. یک جنگجو را که تمام عمر خود را با شمشیر تمرین کرده بود بخشد. جنگ سالاران آینده هنگرتر فهمیدند که آینده متعلق به سرب است. جنگ از یک سری دوئل‌های انفرادی بین قهرمانان به یک جنگ تودهای تبدیل شد. ارتشها از چند صد نفر به 10,000 نفر افزایش یافتند. دایمیوها شروع به استاندارد سازی لباسها و تاکتیکها کردند. با این حال الیرغم پیشرفتها جاپن همچنان تقسیم شده بود. خاندانهای قدرتمندی مانند تاکتا معروف به سوار هنظام غیر قابل توقف خود او ایسوگی فدایان خدای جنگ و هوجو استادان استحکامات در یک تعادل قدرتی که به نظر ابدی میرسید غیر کرده بودند. این تعادل با ظهور یکی از به حسب رنگیزترین و درخشانترین چهره های تاریخ شکست و شد اودا نوبوناگا. نوبوناگا یک سامورایی معمولی نبود. او مردی بود که سنت را تحقیر میکرد اگر مانی را او میشد. نوبوناگا که از یک خاندان کوچکتر درستان اواری می آمد. سعود خود را بادر هم شکستن بستگان خود برای تضمین کنترل خانو خود آغاز کرد. ذهنیت او کاملا عملگرایانه بود. پیروزی به هر قیمتی. لحظهایی که حرفو او را تعریف کرد و مسیر دوره سنگوکو را تغییر داد. نبرد اوکازاما در سال 1560 بود. یک دایمیوی قدرتمند به نام ایماگاوا یوشیموتو با ارتش 25,000 نفری به سمت کیوتو لشکرکشی میکرد تا کنترل کشور را به دست گیرد. نوبوناگا تنها 2,000 سرباز داشت. نوبوناگا به جای تسلیم شدن یا انتظار در پشت دیوارهای خود یک حمله غافلگیرانه را زیر یک طوفان رعد و برق انجام داد. بر روی اردوگاه اصلی ایماگاوا افتاد و رهبر دشمن را گردن زد. در یک بعد از اظهر یک ارباب کوچک یک غول را نابود کرده بود و پیامی روشن به سراسر جاپن فرستاد. عصر جدیدی آغاز شده بود. نوبوناگا اولین کسی بود که پتانسیل کامل سلاحهای گرم را درک کرد. او به خرید آنها محدود نشد. تولید انبوه آنها را سفارش داد و دهقانان خود را برای شلیک در رگوارهای هماهنگ آموزش داد.
اما جہ طلبی و فراترز نظامی بود او به دنبال تمرکز قدرت بود و هر کسی که با او مخالفت میکرد از جمله سوماهای بودایی قدرتمندی که به عنوان ایالتهای مستقل عمل میکردند را از بین میبرد. در سال 1571 نوبوناگا کو هی را محاصره و سوزاند و هزاران راهب زن و کودک را کشت و لقب پادشاه دیو را به دست آورد. علیرغم وحشیگریاش نوبوناگا پایه های وحدت را بنا نهاد او گمرکات داخلی را برای تشویق تجارت حذف کرد. از مبلغان یسوی برای تضعیف نفوذ بودایی حمایت کرد و شروع به مطیع کردن استانهای مرکزی جاپن یکی پس از دیگری کرد. با این حال مسیر صلح با خیانت فرش شده بود. در حالی که نوبوناگا به اوج قدرت نزدیک میشد وفاداری جنرال هایش در آستانه آزمایش قرار گرفت و رویای یک جاپن متحد تحت فرمان و در یک تراجدی آتش و خون در مابد هونوجی پایان یافت. لایق کنید مشترک شوید و به اشتراک بگذارید. تدفعه بعد او دا نوبوناگا به دنبال این نبود که یک سامورایی نمونه باشد او به دنبال این بود که یک فاتح مطلق باشد. تا سال 1575 نوبوناگا قبلا ثابت کرده بود که سنت نمیتواند در برابر نواوری پیروز شد. اوج نبوغ نظامی او در نبرد ناگاشین و رخ داد. در آنجا خاندان تاکدا که دارای ترسناکترین و قدرتمندترین سوار هنظام کل جاپن بود با خشم بهی سمت خطوط او دا حملو کرد. اما نوبوناگا باسا هزار آرک بوسدار که در پشت نردهای چوبی محافظت مشدند منتظر آنها بود. امبرای اولین بار در تاریخ جاپن از آتش تخلیه چرخشی استفاده شد در حالی که یک خط شلیق میکرد خط دیگر بارگیری مجدد میکرد. سوار هنظام نخبه قبل از این که حتی بتوانند یک سرباز او را لمس کنند نابود شد. استورو سامورایی سوار زیر باران سرب جان باخت. نوبوناگا پیشروی بیوقیفو خود را به سمت وحدت تحت شعار تنکفو بود به معنی امپراتوری تحت نیروی نظامی ادام هداد. با این حال شخصیت فرار و تحقیرهای مداوم او نسبت به زیردستانش بذر سقوط او راکاشت. در جوین 1582 نوبوناگا با یک اسکورت هداقلی در معبد هونوجی در کیوتو استراحت میکرد. یکی از نزدیکترین جنرال های او آکاچی میتسوهیدا تصمیم گرفت که زمان انتقام از توهین های پادشاه دیو فرا رسیده است. میتسوهیدا معبد را با سربازان خود محاصره کرد و آن را به آتش کشید. نوبوناگا با دیدن اینکه راه فراری نیست به داخل شعله‌ها رفت تسپوکو خودکشی آینی را انجام دهد و بدین ترتیب از ننگ سارت جلوگیری کند. مرگ نوبوناگا یک خلا قدرت به جا گذاشت که تهدید میکرد جاپن را به هرج و مرج مطلق بازگرداند. اما آکاچی میتسوهیدا تنها 13 روز از خیانت خود لذت ببرد. مردی که در پایین‌ترین سطح جامعه به دنیا آمده بود در آستانه ادعای میراث ارباب خود بود. آن مرد تویوتومی هیدهیوشی بود. هیدهیوشی متعلق به یک خانواده سامورایی نبود او کار خود را به عنوان یک باربر ساده سندل برای نوبوناگا آغاز کرده بود. اما زیرکی و وفاداری او را به یکی از بهترین جنرال های او تبدیل کرده بود. هنگام اطلاع از خیانت هیدهیوشی یک راهپیمایی اجباری افسانهای انجام داد و 100 کیلومتر را در چند روز طی کرد تا میتسوهیدا را متوقف کند. در نبرد یامازاکی هیدهیوشی خائن را در هم شکست و خود را به عنوان جانشین مشروع کار نوبوناگا معرفی کرد. برخلاف ارباب سابق خود هیدهیوشی فقط یک جنگجو نبود بلکه یک دیپلمات ماهر بود. او فهمید که نمیتواند جاپن را فقط با کشتن دشمنانش متحد کند او باید وفاداری آنها را جلب کند یا حداقل آنها را خنثی نماید. هیدهیوشی کمپین وحدت را با انرژی ویرانگری ادامه داد او خاندانهای قدرتمند جزیره شیکوکو و کیوشو را مطیع کرد و سرانجام در سال 1509 قلعه اوداوارا آخرین دج بزرگی که در برابر فرمان او مقاومت میکرد را محاصره کرد. با سقوط وجوها در اوداوارا جاپن برای اولین بار در بیش از 100 سال تحت فرمان یک مرد متحد شد. اما چون هیدهیوشی استبار دهقانی بود هرگز نتوانست عنوان شوگون را دریافت کند زیرا سنت مستلزم تعلق به نسب میناموتو بود. در عوض او خود را کانپاکو نایب السلطنه امپراتوری نامید. ببرای اطمینان از اینکا هیچ کس دیگری را او را دنبال نمیکند و از فقر به قدرت صعود نمیکند هیدهیوشی اقدامات سختی را اجرا کرد که ساختار اجتماعی جاپن فیودالی را تعریف کرد او شکار شمشیر معروف را فرمان داد و داشتن اسلحه را برای هر کسی کا متعلق به طبقه سامورایی نبود ممنوع کرد. دهقانان باید منحصرا به کشاورزی می پرداختند و جنگجویان به اداره و جنگ. این تقسیم طبقاتی سخت گیرانو تحرک اجتماعی را متوقف کرد و یک نخبه جنگجوی حرفهای ایجاد کرد که از بقیه جمعیت جدا بود. هیدهیوشی همچنین
یک سرشماری ملی از زمین هرا برای استاندارد سازی مالیاتها و تحکیم کنترل بردائمیوها انجام داد. با این حال جهطلبی او با گذشت سالها بیاندازه شد پس از متحد کردن ژاپن او چشم خود را به قاره دوخت و رویای فتح کره و حتی چین از سلسلو مینگ را در سر داشت. در تهاجمات او به کره در 10,500 و نود وحشیان و بود و در یک بنبست لجستیکی و نظامی به پایان رسید که منابع خاندانهای ژاپنی را تخلیق کرد. در سال 1598 در حالی که سربازانش در خارج از کشور می جنگیدند هیدهیوشی در گذشت و یک پسر 5 ساله را به عنوان وارث خود به جا گذاشت. قبل از مرگ او شورای از 5 نایب السلطنه قدرتمندترین اربابان ژاپن را برای محافظت از کودک ترسیدن به حسن بلوغ منصوب کرد. درمیان آن نایب السلطنه ها مردی بود که هم به نوبوناگا و هم به هیدهیوشی خدمت کرده بود. مردی صبور که دهها منتظر فرصت خود بود. ایهیاسو توکوگاوا مرگ وحدت هنده سیگنالی بود برای این که گرگها دوباره چنگالهای خود را تیز کنند. سرنوشت ژاپن اکنون در یک نبرد نهایی واحد تعیین می شد. مرگ تویوتومی هیدهیوشی در سپتامبر 1598 ژاپن را در حالت فلج تنشزه قرار داد. میمون همانطور که نوبوناگا او را صدا می کرد کاری غیر ممکن انجام داده بود. متحد کردن همو خاندانها تحت یک پرچم اما میراث او شکننده بود. وارث او هیدهیوری فقط یک کودک بود و 5 نایب السلطنه مسئول محافظت از او مانند ببرهای در یک قفس کوچک بودند. وفاداری که آنها در بستر مرگ به هیدهیوشی سوگند خورده بودند. تقریبا بلافاصله پس از دفن شدن بدنش تبخیر شد. درمیان همه آنها ایهیاسو توکوگاوا به عنوان خطرناکترین رقیب ظاهر شد. ایهیاسو استاد صبر بود او دهها به نوبوناگا و هیدهیوشی خدمت کرده بود و سرزمینهای دور و تحقیرها را با لبخندی آرام میپذیرفت در حالی که پایگاههای خود را در منطقه کانتو توکیوی قانونی تقویت میکرد. با کنار رفتن هیدهیوشی ایهیاسو شروع به بافتن شبکه‌های از اتحادهای زناشویی و سیاسی کرد که قوانین نایب السلطنه را نقض میکرد. این برای ایشیدا میتسوناری یک بروکرات وفادار به یاد هیدهیوشی که توکوگاوا را به عنوان غاصبی میدید که خط ویوتومی را نابود خواهد کرد پنهان نماند. کشور به 2 جناح بزرگ تقسیم شد. ارتش شرق به رهبری ایهیاسو توکوگاوا و ارتش غرب به رهبری اسمی میتسوناری به نام وارث جوان. برخورد نهایی در 21 اکتبر سال 1600 در درهای محالود به نام سکیگاهارا رخ داد. این بزرگترین و سرنوشت سازترین نبرد در تاریخ سامورایی ها بود. حدود 160,000 جنگجو در فضای محدود زیر باران شدید با هم روبرو شدند. سرنوشت ژاپن در یک روز کشتار تصمیم گرفته می شد. نبرد سکیگاهارا فقط با شمشیر برنده نشد بلکه با خیانت. برای ساعتها نبرد متوقف شده بود. ارتش غرب مزیت تاکتیکی داشت و تپه‌های اطراف ایهیاسو را اشغال کرده بود. با این حال یک دایمیوی جوان به نام کوبایاکاوا هیدهاکی که بخشی از جناح میتسوناری بود با 15,000 سرباز خود در یک تپه بهرکت ماند. ایهیاسو که صبر خود را از دست داده بود به آرکبوسداران خود دستور داد به سمت موقعیت کوبایاکاوا شلیک کنند تا او را مجبور به تصمیم گیری کنند. جنرال جوان تحت فشار هر دو طرف سرانجام از تپه به پایین حمله کرد اما نه علیه ایهیاسو بلکه علیه متحدان خود در ارتش غرب. این خیانت گسترده یک اثر دومینو ایجاد کرد که خطوط میتسوناری را متلاشی کرد. پیروزی ایهیاسو کامل بود. میتسوناری دستگیر و اعدام شد و قدرت خانواده تویوتومی به قلعه آنها در اوزاکا کاهش یافت. ایهیاسو اشتباه پیشینیان خود را مرتکب نشد. در سال 1603 به کیوتو سفر کرد و امپراتور را مجبور کرد او را شوگون نامگذاری کند. اما برخلاف شوگون سالاری های قبلی شوگون سالاری توکوگاوا برای قرنها طراحی شد او پایتخت داری را به ادو منتقل کرد و یک باطلاق را به کلانشهری تبدیل کرد که امروز آن را توکیو میشناسیم. وی به این حال هنوز یک موضوع حل نشد و باقی مانده بود. پسر هیدهیوشی تویوتومی هیدهیوری همچنان در قلعه غیر قابل نفوذ اوزاکا رشد میکرد و به نمادی برای همه ناراضیان از رژیم جدید تبدیل میشد. ایهیاسو که پیرو ما به همان اندازه بیرهم بود تصمیم گرفت که نمیتواند و زنده ماندنان تهدید بمیرد. در سالهای 1614 و 1615 او 2 محاصره گسترده علیه اوزاکا آغاز کرد. این آخرین جنگ بزرگ دوره فئودالی بود. قلعه اوزاکا قویترین دوج ژاپن بود که توسط هزاران رونین سامورایی های بیارباب که زمین های خود را پس از سکیگاهارا از دست داده بودند دفاع می شد. درمیان آنها سانادا یوکیمورا جنگجوی شماره یک ژاپن
برجسته بود که حملات انتحاری را رهبری کرد که تقریباً به موقعیت احیاس رسید، اما برتری عددی و توپهای سنگین توکوگاوا بیش از حد بود. قلعه به آتش کشیده شد، هدهیوری خودکشی کرد و خط تویوتومی ریشهکن شد. با خاکسترهای اوزاکا اثر جنگهای داخلی سنگوکو جیدای به پایان قطعی خود رسید. احیاسو توکوگاوا یک سال بعد درگذشت اما او چنان سیستم کنترل سخت گیرانهای را به جا گذاشت که ژاپن دربیش از 250 سال دیگر جنگ داخلی ندید. سامورائی ها که برای نبرد متولد شده بودند اکنون در دنیای بودند که دیگر نیازی به جنگیدن آنها نداشت. طبقه جنگجو در شرف تبدیل شدن به یک طبقه از بوروکراتها و شاعران بود، در حالی که کشور درهای خود را به روی بقیه جهان بست تا هویت خود را حفظ کند. با نابودی خاندان تویوتومی، احیاسو توکوگاوا و جانشینانش نظمی اجتماعی و سیاسی چنان سخت گیرانو برقرار کردند که ژاپن در بیش از 250 سال دیگر شاهد جنگ در مقیاس بزرگ نبود. این دوره معروف به دوره ادو هویت سامورائی ها را به طور کامل دگرگون کرد. شوگون سالاری سیستم سانکین کوتای را اجرا کرد که دایمیوها را مجبور میکرد یک سال در پایتخت ادو و یک سال در قلمرو خود زندگی کنند. خانواده های آنها باید به عنوان گروگان های دائمی در ادو میماندند. این سیستم نه تنها وفاداری را تضمین میکرد بلکه منابع مالی اربابان فئودال را در سفرهای پرهزینه تخلیه میکرد و مانی از تأمین مالی شورشها میشد. ژاپن تحت سیاست ساکوکو یا کشور زنجیر شده به روی جهان بسته شد، مسیحیت ممنوع شد، خارجی ها اخراج شدند و فقط یک پست تجاری کوچک با هلندی ها در جزیره مصنوعی دشیما در ناکازاکی مجاز بود. در این انزوا طبقه سامورائی با بزرگترین چالش خود روبرو شد، فقدان جنگ جویانی که زمانی برای شمشیر زندگی می کردند به بروکرات مدیر و استاد هنرهای سنتی تبدیل شدند. در این دوران صلح بود که آیین بوشیدو راه جنگجو به صورت مکتوب درآمد و ایده حال شد. بدون نبردهای واقعی شرافت به یک موضوع آداب معاشرت آیین و فلسفه تبدیل شد. با این حال زمان متوقف نشد. در حالی که سامورائی ها مشغول خوشنویسی و مراسم چای بودند، طبقه اجتماعی جدیدی شروع به کسب قدرت کرد. بازرگانان اگرچه آنها در پایین هرم اجتماعی فئودالی بودند، ثروتهای زیادی جمع می کردند، در حالی که بسیاری از سامورائی های رد پایین در فقر شدید فرو می رفتند و به حقوق های برنجی وابسته بودند که دیگر برای زندگی کافی نبود. سیستم فئودالی از درون در حال پوسیدن بود، خفا شده توسط سفتی خود و اقتصادی که دیگر صرفاً کشاورزی نبود. ضربه نهایی به ژاپن فئودالی از دریا وارد شد. در جوئه 1850 کمدور آمریکایی متیو پریبا کشتی های سیاه خود کشتی های بخار عظیم مسلح به توپ های مدرن به خلیج ادو رسید. تقاضا ساده بود، ژاپن باید بنادر خود را به روی تجارت خارجی باز کند یا با نابودی روبرو شد. سامورائی ها مسلح به کاتانا و زرها های صفحه های با وحشت متوجه شدند که فناوری نظامی آنها در قرن 17 متوقف شد هست. شوگون سالاری که قادر به مقاومت در برابر فشار نبود، معاهدات نابرابری را امضا کرد که غرور ملی را تحقیر کرد. این بحران حاکمیت یک جنگ داخلی را به نام جنگ بوشین به راه انداخت. گروهی از خاندانهای جنوبی عمدتاً ساتسوما و چوشو علیه شوگون سالاری تحت شعار سونو جوی به معنی احترام به امپراتور اخراج بربرها شورش کردند. در سال 1868 آخرین شوگون توکوگاوا یوشینوبو از قدرت خود کنارگیری کرد و اقتدار رسمی را به امپراتور جوان میجی بازگرداند. اما طعنه برای سامورائی هایی که از شورش حمایت کردند تلخ بود. دولت امپراتوری جدید نمیخواست به گذشت و فئودالی بازگردد، بلکه او میخواست ژاپن را به هر قیمتی مدرن کند تا با غرب رقابت نماید. دولت ترمیم میجی سیستم طبقاتی را لغو کرد. سامورائی ها امتیازات خود، حق حمل شمشیر در ملا عام و حقوق دولتی خود را از دست دادند. در سال 1877 نامیدی در شورش ساتسوما فوران کرد به رهبری سایگو تاکاموری که به طور طعنه‌آمیزی به احیای امپراتور کم کرده بود. این آخرین حمله سامورائی ها بود. جنگجویان با کاتانا به سمت یک ارتش امپراتوری مدرن مسلح به تفنگ و مسلسل گاتلینگ حمله کردند. با مرگ سایگو و شکست پیروانش طبقه جنگجو رسما از تاریخ ناپدید شد. اما اگرچه سامورائی به عنوان یک سرباز مرد میراث او جاودانه شد، روح فداکاری، انضباط و وفاداری مطلق توسط دولت جدید ژاپن جذب شد و کشور را به سمت تبدیل شدن به یک قدرت جهانی در زمان رکورد سوق داد. ژاپن فئودالی تصویر مردی را برای ما به یادگار گذاشت که به دنبال کمال در هر عملی است از تیز کردن یک تیغه تا خدمت به ارباب خود. امروز سایه خاندان های میناموتو
اودا و توکوگاوا هنوز بر فرهنگ اخلاق و زیبایی شناسی جاپن که اگرچه به آینده نگاه میکند هرگز پجواک شمشیرهایی را که زمانی سرنوشت آن را رقم زدند فراموش نکرده است. لایق کنید، مشترک شوید و به اشتراک بگذارید تا دفعه بعد.